با سلام، مادربردی که مشاهده میکنید گیگابایت مدل VT890P هست. من کارت گرافیکش رو در آوردم که بتونین راحت‌تر مدلش رو بخونیم. ایرادی که این مادربرد و این کیس داره اینه که هر دستگاهی رو به پورت های USB این مادربرد، چه پورت هایی که در پشت قرار دارن و چه پورت هایی که از طریق این کابل ها به جلوی کیس متصل میشن وصل کنید، اون دستگاه آسیب میبینه. خب من قبل از اینکه بخوام ارزیابی رو انجام بدم، از روی بورد ویوی که این مادربرد داره، اون بخش USB شو میخوام بهتون نشون بدم که چه مسیرهایی داره و از چه قسمت‌هایی تشکیل شده و به کجاها وصل میشه. بعد میام همون مراحل رو از روی مادربرد بهتون توضیح میدم. بورد ویو مادربرد مورد نظر رو مشاهده میکنین. ما در این قسمت دو تا پورت USB دوبل رو داریم که از طریق کابل به جلوی کیس متصل میشن و دو تا پورت USB دوبل هم در این قسمت داریم که از طریق کانکتور دوبلی که دارن به پشت کیس متصل میشن. خب هر کدوم از این پایه ها رو میخوایم بررسی کنیم. پایه های اولی، سومی، پنجمی و هفتمی که میشه 1 2 3 4 در واقع، این پایه ها پورت اول رو تشکیل میدن و پایه اولیمون ولتاژ این پورت رو تشکیل میده، بعدی دیتای منفی، بعدی دیتای مثبت و بعد گراند ما هست. در پورت بعدی هم به همین شکل ولتاژ مثبت، دیتای منفی، دیتای مثبت و گراندمون. ما دیتای منفی و دیتای مثبتمون بعد از عبور از یک مقاومت آرایه‌ای که 0 اوم هست، در اینجا میتونین اومش رو ببینید، 0 اوم است، وارد چیپ جنوبی دستگاه میشن و باید خیلی مراقب باشین در هنگامی که میخواین ولتاژ گیری کنین یا در هنگامی که میخواین اوم چک کنین. باید حواستون باشه که ولتاژ رو به این پایه های دیتای مثبت و دیتای منفی اتصال ندین که ممکنه چیپتون آسیب ببینه. تو دستگاه‌های قدیمی چیپ جنوبی از چیپ شمالی جدا بود، دستگاه جدیدتر چیپ جنوبی و شمالی با هم ادغام شده و PCH نامگذاری شده. ما اینجا دیتای مثبت و دیتای منفیمون رو پیگیری کردیم، مسیرش رو به کجا میره و میمونه مسیر ولتاژمون. ولتاژمون رو همونطور که مشاهده میکنید به صورت فیوز VCC نامگذاری کرده که این نامگذاری به خاطر اینه که VCC یا تغذیه این پورت از فیوز عبور میکنه که من این فیوز رو در این قسمت به شما نشون میدم و اون ور فیوز ما 5 ولت دوال رو داریم. این 5 ولت دوال چرا 5 ولت دوال نامگذاری شده؟ من اینا رو بهتون توضیح میدم که کمی آشنا بشیم با بورد ویو. در مادربرد ها ما جک ATX مون دو تا 5 ولت داریم. یه 5 ولت سویچ داریم که دستگاه بعد از اینکه روشن بشه اون 5 ولت بالا میاد. 5 ولت بعدی 5 ولت استندبای ماست که دستگاه به محض اینکه پاور رو دکمه آن و آفش رو به صورت آن در بیارین، ولتاژ وارد مین بورد میشه و معمولا یک LED روی بورد داره و اون LED روشن میشه که نشون دهنده اینه که ما 5 ولت استندبای رو توی مادربرد داریم و دستگاه آماده به کار است. خب این 5 ولت ها یکیشون وارد این کلید میشه و 5 ولت بعدی وارد این کلید میشه. منظور من از کلید همون ماسفت هاست که ما اینجا به عنوان کلید در نظر میگیریم. این کلیدی که در این قسمت داریم 5 ولت استندبای رو وصل میکنه. این کلیدی که در این قسمت داریم 5 ولت سویچ رو وصل میکنه. خب ما با کنترلری که در این قسمت در روی پایه های گیت این دوتا ماسفت داریم میتونیم اونها رو کنترل کنیم که کدومشون کی وصل باشه. این ماسفتمون از نوع پی ماسفت هست، همونطور که مشاهده میکنید پی چنله. ماسفت های پی چنل وقتی که گیتشون یعنی کنترل کنندشون از سورسشون ولتاژش کمتر باشه کلید متصل میشه و ولتاژ از سورس به درین انتقال پیدا میکنه. در ماسفت بعدی که از نوع این کانال هست ولتاژ گیتمون باید از ولتاژ سورسمون بیشتر باشه تا این کلید وصل بشه. پس یه بار دیگه مرور میکنیم. ما یه دونه کلید ان چنل اینجا داریم، یه دونه کلید پی چنل، یه دونه ماسفت ان چنل اینجا داریم، یه دونه ماسفت پی چنل و اینها
دو تا 5 ولت رو به این فیوز متصل میکنن. همونطور که می‌بینید این فیوز یه 5 ولت میتونه 5 ولت VCC رو داشته باشه یا میتونه 5 ولت استندبای رو داشته باشه. با کنترلی که ما اینجا داریم و یک مقایسه گر هست میتونه مقایسه کنه و حالتهای مختلف رو برای ما بده. شماتیک آیسی U16 رو با توجه به مشخصاتش اینکه KA393D هست دانلود کردیم. در این قسمت داخل این آیسی رو مشاهده میکنید. پایه های 2 و پایه 3 از لحاظ ولتاژ با هم مقایسه میشن و اگه ولتاژ پایه 3 از ولتاژ پایه 2 بیشتر باشه، اوتپوت 1 ما که پایه 1 ما هست های میشه. در اون سمت هم پایه های 5 و پایه های 6 از لحاظ ولتاژ با هم مقایسه میشن. اگه پایه 5 از پایه 6 ولتاژش بیشتر بود، خروجی دوم ما در اینجا های میشه. همونجا که میبینید ما 4 تا ولتاژ رو میتونیم با هم دیگه مقایسه کنیم و 2 تا خروجی داشته باشیم. خب من میرم روی بورد ویو، اینجا ببینیم چه ولتاژ هایی دارن با هم به واسطه این آیسی مقایسه میشن. همونطور که مشاهده میکنید ما در ابتدا نکته اول اینه که پایه 1 و پایه 7 مون به هم از روی شاسی متصل شدن، یعنی ما خروجی های اوتپوت 1 و اوتپوت 2 ما با هم اند شدن، یعنی اگه هر دوی اونها های بشن خروجی ما های میشه و اگه یکیشون لو بشه هر دوی اونها لو میشن. پس این نکته اول ما بود که باید در نظر بگیریم. نکته دوم اینه که ما ورودی اول ما هم در این مقایسه کننده و هم در مقایسه کننده سمت چپ جفتشون ورودی های اولشون 1 ولتاژ رو در نظر گرفتن که همون ولتاژ 5 ولت استندبای هست. پس 5 ولت استندبای رو به پایه های 2 و پایه های 6 داده و با پایه های 3 و پایه های 5 مقایسه میکنه. خب در واقع خود 5 ولت استندبای نیومده. 5 ولت استندبای اینجا بین این دو تا مقاومت 1 کیلو تقسیم ولتاژ شده و نصف 5 ولت استندبای به واسطه این خازن تثبیت شده و روی پایه 6 و 2 میاد که ما اگه 5 ولت استندبایمون در حالت نرمال 5 ولت داشته باشه، حدود 2.5 ولت رو روی پایه 6 و پایه 2 داریم. پایه 3 در واقع از طریق این دو مقاومت هم تقسیم ولتاژ شده و همون ولتاژ VCC سویچ ما هست که همون 5 ولت سویچ ما هست که ما اینجا بین دو تا مقاومت 8.2 کیلو و 12 کیلو تقسیم ولتاژ شده که همونطور که میدونید تقسیم ولتاژ وقتی انجام میشه صورت کسر رو خود همین مقاومت قرار میدیم، 8.2 مخرج رو مجموع این دو تا مقاومت ها که 8.2 به اضافه 12.1 که تقریبا میشه 8/20 که اگه به 4 تقسیمش کنیم میشه 2/5. در این قسمت هم میشه 12/20 که اگه این رو هم به 4 تقسیم کنیم میشه 3/5. پس 2/5 روی این مقاومت افت میکنه و 3/5 روی این مقاومت افت میکنه و ولتاژی که ما در این پایه داریم در واقع اون ولتاژی است که سمت گراند مقاومت ما قرار میده. در واقع این مقاومت ولتاژی است که ما روی پایه 3 داریم. پس 3/5 VCC مون رو اینجا داریم. 3/5 در حالت نرمال 5 ولت میشه 3/5 ضرب در 5 که میشه 3 ولت. 3 ولت رو روی پایه 3 داریم. نصف ولتاژ 5 ولت استندبایمون 2.5 ولت میشه تقریبا 5 ولت. اگه در حالت نرمال 2.5 ولت میشه. این 3 ولت، این 2.5 ولت. خب 3 از 2.5 بیشتره، پس اوتپوت ما در حالت اول های میشه. حالا باید در این قسمت هم مقایسه ببینیم به چه شکله. اگه این قسمت هم های بشه مجموعش های میشه و ما این قسمت خروجی مقایسه کنندمون های میشه و این گیت این ماسفت وصل میشه. خب ما در این قسمت روی پایه 5 مون از طریق این دوتا مقاومت که از 12 ولت سویچمون وارد این مقاومت 8.2 کیلو میشه و بین این دوتا مقاومت 8.2 و 2.74 کیلو تقسیم میشه و حدوداً 1/4 روی این مقاومت افت میکنه که 1/4 12 ولت میشه 3 ولت در حالت نرمال. اگه 12 ما اوکی باشه 1/4 12 ولت میشه 3 ولت. 3 ولت رو ما در
روی پایه 5 داریم. اینجا هم که همون 2.5 ولت در حالت نرمال اگه داشته باشیم بازم 3 از 2.5 بیشتره و اوتپوت دوم ما های میشه. خب در صورتی که این مقایسه کننده هر دوتا خروجیش اوتپوتش هر دوتا های باشن ما در این قسمت های داریم. خب ما یا در این قسمت هر دو خروجیمون های هست یا یکیشون های نمیشه و لو میشه. پس دو حالت ما در این قسمت داریم. حالا حالت اول فرض میکنیم که خروجی ما هر دوتاش اوکی بودن و های شدن. وقتی هر دو های میشن این قسمت 12 ولت سویچ ما از طریق این مقاومت وارد این پایه میشه و گیت ماسفتمون 12 ولت رو داره. وقتی 12 ولت وارد گیت ماسفت ان چنل ما میشه مسلما سورسش به درینش میچسبه و ولتاژ این کلید وصل میشه و ولتاژ VCC وارد فیوزمون میشه. در همین طرف دیگه وقتی 12 ولتمون وارد این مقاومت ها میشه از طریق مقاومت وارد گیت ماسفت پی چنلمون میشه. اینجا چون 12 ولت از 5 ولت استندبای بیشتره، در واقع چون گیت ما از سورس ما ولتاژش بیشتره این ماسفت قطع میشه، این کلید قطع میشه و ما ولتاژی رو در خروجی این ماسفت نداریم. پس این حالت اول وقتی که خروجی مقایسه کنندمون های شد این کلید وصله، این کلید قطعه. حالا در صورتی که یکی از این مقایسه کننده ها لو بشن در مجموع لو میشه، اینجا ما این مقاومت میچسبه به گراند و ولتاژ 12 ولت روی این مقاومت افت میکنه. ما اینجا هیچ ولتاژی رو نداریم. وقتی اینجا هیچ ولتاژی نداشته باشیم این کلید قطع میشه چون از نوع ان چنل. در اون سمت چون اینجا ما هیچ ولتاژی رو نداریم این کلید وصل میشه و ولتاژ از سورس به درین منتقل میشه و ما اینجا روی فیوز یک 5 ولت استندبای رو داریم. من ابتدا اوهمای پورت های USB رو میگیرم و بعد از اون میرم سراغ ولت چک. خب مولتی مترم رو رنج اوم قرار میدم